سلام شاگردای عزیز، خدا کنه که صحت کامل به تن داشته باشید و در این روزهای کرونایی از ویروس کرونا در امان و در موقع ضرورت از وسایل بهداشتی استفاده نموده و حفظ الصحه خود را مراعات نمایید. فرهاد وزیری هستم، استاد مضمون کامپیوتر و به نام خداوند متعال درس امروز خود را آغاز می نماییم. بسم الله الرحمن الرحیم. شاگرد عزیز، درس امروز ما کامپیوتر سیستم کمیونیکیشن and software. Components of a computer system and modes of use. A computer system is made of a hardware and software. In this chapter, we explain the terms relating to a computer system that will be used through the rest of the course book. Definitions and purposes of hardware devices. The hardware is the physical, electronic, and electrical components that make up the computer system. For example, these includes the motherboard, a keyboard, and a monitor. In this section, we explain terms relating to a hardware devices that we use throughout the rest of the text. شاگردای عزیز، درس امروزی ما کامپیوتر سیستم کمیونیکیشن and software، سیستم کامپیوتر، ارتباطات و همچنان نرم افزارها. Components of a computer system and modes of use. اجزای سیستم کامپیوتر و همچنان روش و طریقه های استفاده آن. A computer system is made of a hardware and software. سیستم کامپیوتر ساخته شده یا متشکل از هاردویر و سافتویر است. هاردویر به معنای ساخت افزار و همچنان سافتویر به معنای نرم افزار. In this chapter, we explain the terms relating to a computer system that will be used through the rest of the course book. در این چپتر ما خواهد آموختیم درباره اصطلاحات سیستم کامپیوتر و همچنان استفاده آن تا بقایت کورس کتاب ما یا تا آخر کورس کتاب ما. Definition and purposes of hardware devices. تعریفات و همچنان مقاصد دیوایس های هاردویر یا نرم یا سخت افزار. The hardware is the physical, electronic and electrical components that make up the computer system. سخت افزار اجزای فیزیکی و برقی کامپیوتر که کامپیوتر چی ساخته یا یک سیستم کامپیوتر ساخته با نام هاردویر یاد میشه. یا اگر در تعریف دیگر ما را بگوییم all the tangible parts of a computer system is called hardware. تمام بخشای کامپیوتر که او لمس میشه با نام چی یاد میشه؟ هاردویر یاد میشه. For example, these includes the motherboard, a keyboard and a monitor. با طور مثال ما میتونیم که مشتمل از کیبورد، مادربرد است، کیبورد است و همچنان مانیتور است. مادربرد ما میتونیم او را ببینیم و همچنان او را میتونیم لمس کرده هم. کیبورد ما او را دیده میتونیم، او را لمس کرده هم میتوانیم. مانیتور است، ما او را دیده میتونیم و همچنان او را لمس کرده میتونیم. In this section, we explain terms relating to hardware devices that we use throughout the rest of the text. در این بخش ما اصطلاحات مربوط به هاردویر دیوایس ها را میخوانیم. خوب شاگردای عزیز، درس بخش تئوری ما به همین اندازه است. میم به بخش پرکتیکال.
در درس‌های گذشته استاد برای شما درباره فانکشن ها کار کرده و اکسل پروگرام اکسل که است استوار با فانکشن هاست، فرمول هاست. چون این اکسل یک پروگرام محاسباتی است، تمام محاسبات ما میتونیم در اکسل انجام بدیم توسط همین شیت پروگرام اکسل که ما میبینیم در اینترفیس. چندین فانکشن ها که استاد برای شما کار کرده، امروز از فانکشن ها شروع میکنیم و فانکشن های اساسی که در مایکروسافت اکسل است میخوانیم. شاگردای عزیز، میم در فرموله ها و همچنان در این قسمت ما میم اول فانکشن ما چی است؟ سم چی کار میکنه؟ فانکشن سم ما میتونیم که دو یا چندین نمبرها را در اکسل چی کنیم؟ سم یا جمع کنیم. توسط این افشن ما میتونیم عملیه جمع را اجرا کنیم. مثلا در مثال ما میم اینجا یک مثال ما کار میکنم emp number emp name position department salary commission و همچنان total. خب اول شاگرده عزیز میم تایتل خود را میسازیم. اینجا میم ایرا بولد میگیریم و همچنان ایرا در سنتر میگیریم. اندازه تکست خود را زیاد میکنیم یک اندازه به این شکل یا به این اندازه. میم ایمی تایتل تیبل یا جدول ما باید هایلایت هم باشه. میتونیم از این قسمت رنگ تکست خود را هم انتخاب کنیم، هر رنگی که خواسته باشه مو را انتخاب کنیم یا بگیریم. در این قسمت میم تا کدام ساحه ما ایرا کار دارم تا اینی ساحه. اینجا میم یک بک‌گراند بسیار متو خیره انتخاب میکنیم و همچنان میم ایرا آل باردر میگیریم که باردر بگیره. این قسمت هم باید باردر داشته باشه. خب ببینین شاگرد عزیز، فرض کنین ما ایمپی اول داریم یا امپلای نمبر 1 نامش چی است؟ احمد. پوزیشنش دکتر. در کدام دیپارتمنت ای کار میکنه؟ در دیپارتمنت هلت یا صحی. ماش ازی 20,000 افغانی. چقدر کمیشن میگیره ای دمای؟ مثلا 5,000. توتال چقدر میشه؟ در اینجا ما آل فانکشن یا فرمول سم کار میکنیم. اینجا من مساوی نوشته میکنم سم، یا اگر اینجا هم نمیشه شما میتونین در این بخش استاد هستین من در فرمولا و همچنان در این قسمت فانکشن سم انتخاب میکنین در این قسمت. از این قسمت خب کدام عددا را جمع میکنیم؟ یعنی دو عدد برای ما چی کو جمع کو انتر میزنیم. یا اگر از اینجا نمیشه شما میتونین اینجا مساوی sum سم قوس خلاص کدام عدد ها را؟ اینی دو عدد جمع 25,000. خب ایرا از این قسمت میگیریم پایین ایرا کش میکنیم. فرمول اجرا شد. دیگه ضرور نیست که به هر رو ما جدا جدا فرمول اجرا کنیم. فرمول ما شد. میم بخش دوم علی انجینر است. خب
در کدام دیپارتمنتی کار میکنه؟ دیپارتمنت آی تی. معاشش 30,000. ماه چقدر کمیشن میگیره؟ 2,000. توتال چقدر میشه؟ 32,000. این بود شاگرد عزیز استفاده فانکشن سم در مایکروسافت اکسل. امید که درس امروز را گرفته باشه. تا درس بعدی خدا نگهدار. خب شاگرد عزیز، درس امروزی ما به همینجا به پایان میرسه. امید که درس امروزی را گرفته باشه. سوال، انتقاد، پیشنهاد دارین میشه که همراه ما مطرح بسازید. تا درس بعدی شما را به خداوند یکتا میسپارم.